اسم این داستانم که میخوام بخونم هست اوریانی گلهای ارکیده. فکر کنم 3 سال پیش نوشتمش. ادبیاتم خب یکم خامتر از ادبیات الانم هست، ولی دغدغه های اون موقعمو خیلی دوست دارم. اوریانی گلهای ارکیده. طبقه 7 ساختمان لاله، ساعت 5 بعد از ظهر. کنار رفتن پرده، باریکه نور که خودش رو کش می‌دهد تا وسط قالی. دست پیدا می‌کند، دستهاش رو بلند می‌کند، بالش‌ها را می‌گیرد و ملافه ها را. پخش شدن ذرات گرد و غبار در فضا. متین یکی از ذرات را نشان می‌کند و با چشماش رقصیدنش را دنبال می‌کند که چطور از مساحت 12 متری اتاق، از میان پیانو، کتاب‌های تست، پوسترها، رژ لب‌ها، لباس‌های تلمبار شده روی صندلی و گل‌های ارکیده، مشت‌های او را برای آرام گرفتن انتخاب می‌کند. اسمش را می‌گذارد سایوز و بعد در چشم هم زدنی نسیمی سایوز را به پرواز در می‌آورد و حالا در انبوه این همه گرد و غبار چطور دوباره پیداش کند. طبقه 7 ساختمان لاله، ساعت 5 بعد از ظهر. اینم که همش اشغاله. برادر کوچیکه به سینی‌های فینگر فود و مزه روی میز نگاه میکند. همبرگرهای کوچک، رولت ژامبون، پیراشکی گوشت، فیله سوخاری، انواع نوشیدنی‌ها، کیک، چیپس. آهی میکشد، میگوید انقدر پشت سر هم نگیر. 5 دقیقه صبر کن، دوباره بگیر. به خدا تمام این غذا میمونه آخر. بی خودی داری جوش میزنی. برادر بزرگه میگوید یه بار میخوایم اینجا دور هم جمع شیم. میخوام همه چی عالی باشه. حالا یه بار از این مامان چیزی خواستی. برادر کوچیکه میگوید باور کن اون اراذل فرق غذای خونگی و بیرونو نمیدونن. با صدای زنگ آیفون لبخند به لب برادر بزرگه مینشیند. زیر لب میگوید کارت درسته مامان. عطر کوفته تبریزی و دلمه از راهش رو به خانه باز میکنند. برادر بزرگه قابلمه ها را از پیک تحویل میگیرد و خوشحال به پذیرایی برمیگردد. طبقه 7 ساختمان لاله، ساعت 5:30 بعد از ظهر. ساعت 5:30 صدای مادر توی گوش متین میپیچد. تو این وضعیت 20 میلیون پول کلاس کنکور خصوصی ندادیم که تو فقط بخوابی و به سقف خیره شی. سکوت. دوباره صدا. به بابات گفتم این بچه رو نذاری مدرسه غیر انتفاعی، زیر بار نرفت. بیا اینم نتیجهش. سالم رفتی اون تو با اون آدمای از ما بهترون. الان خودت هم نمیدونی کی هستی. صدای پاها. متین از جا میپرد. رژ لب‌ها را از روی کمد برمی‌دارد و توی کشوی لباس‌ها پنهان می‌کند. بعد به آینه روبرو نگاه می‌کند. هنوز رد کمرنگی از رژ صورتی رو لب‌هاش پیداست. به انگشت‌های ظریف و کشیده‌اش نگاه می‌کند و آنها را چند بار روی لب‌هاش می‌کشد. بعد اطرافش را وارسی می‌کند تا بقیه آثار جرم را پاک کند. به چشم‌های درشتش رو آینه نگاه می‌کند. مژه‌های کشیده، موهای مجعدی که تا زیر گردنش آمده. کجای اینها جرم است؟ گردنش را میچرخاند و نگاهش میافتد به موچین. دستگیره در که تکان میخورد. متین موچین را تو مشتش پنهان میکند. تصویر مادر در آینه، گرفته و منقبض، 2 اخم روی پیشانی عمیق‌تر از همیشه. بیا اینم لباسات، اتو کردم، فردا شب اینا رو میپوشی. متین نگاهی به لباسا میاندازد و چیزی توی دلش به هم میریزد. نگاه پریشان مادر روی صورت متین. میدونی که من اینا رو نمیپوشم. باید بپوشی. چرا؟ بابا ارتقا نمیگیره اگه پسرش پیرن مردونه نپوشه؟ این همه تیشرت دارم، یکی از همینا رو میپوشم. مادر به سمت کمد لباسای متین میرود. متین داد میزند دست به لباسای من نمیزنی ها. مادر با خشونت لباسای متین رو از کمد در میآورد و رو تخت پرتاب میکند. اگه یه لباس دیگه در بیاری خودم از پشت بوم پرت میکنم پایین. این بار دیگه نمیتونی جلومو بگیری. سکوت. عمیق‌تر شدن 2 خط اخم روی پیشانی. سر خوردن قطرات اشک از گوشه چشم چپ. برگشتن لباس‌ها به کمد. نمیخواد بهشون دست بزنی. خودم جمعش میکنم. حداقل یه چیز جیغ نپوش. نمیدونم نارنجی یا قرمز. میخوای اصلا نیام؟ چه اصراری دارین این ماین ننگ و دنبال خودتونی و اونور ببرین؟ خفه شو.
قبل از اینکه دهنتو باز کنی یکم فکر کن. تو هیچ وقت مایه ننگ نبودی. متین پوزخند میزند. شما منو نمیخواین. اونی که واقعا هستم، اونی که میخوام باشم، بالاخره یه روزی از این خونه میرم. تو گوه میخوری از این خونه بری. اون بیرون مثل چیه؟ اون بیرون مثل جنگل پر از گرگی که همشون میخوام منو تیکه پاره کنن. ماجرای پارسال تو مدرسه یادت رفته؟ کاش من زودتر بمیرم. من میتونم از خودم مراقبت کنم. باشه، اصلا هر چی تو بگی. کلاس امروزت یادت نره. برات اسنپ میگیرم. حاضر شو زودتر. طبقه 8 ساختمان لاله، ساعت 6 غروب. برادر کوچیکه. بیا اینم گل ارکیده. دیگه به اندازه کافی با کلاس شد مهمونیت. برادر بزرگه. بذارشون رو میز کنار پیانو. دیگه کم کم باید برسن. برادر کوچیکه. موندم مخ کی رو میخوای بزنی امشب که انقدر هول شدی؟ برادر بزرگه. فقط میخوام خوش بگذره. برادر کوچیکه. با ارکیده و اونتوس کلید خودتی. صدای زنگ. برادر کوچیک آیفون رو برمیدارد. متینه، پسر اواییه طبقه پایین، چی کار داره؟ برادر بزرگه. من بهش گفتم بیاد یه بادی به کلش بخوره. دهنشو سرویس کردم با کلاس و درس و کنکور. صداشون هر شب میاد. واقعا دردسر نشه. مامان باباش که دیدی چجورن. حله. الان یعنی تا 10 شب سر کلاسه. قراره برامون پیانو بزنه. مگه بلده؟ چری تو؟ صداش همیشه میاد. نابغه است. برادر کوچیک در را باز میکند و متین با چهره مضطرب وارد میشود. راحت پیچوندی؟ خود مامانم برام اسنپ گرفت. مجبور شدم برم پایین. پولو دادم به یارو، خواهش کردم بی مسافر تا کانون بره. امیدوارم آدم باشه. برادر بزرگه. فکر کن باشه. حالا مهم نیست. بعید میدونم مامانت دوباره بخواد چکش کنه. متین که نمیداند چه کار کند همانجا دم در میایستد. برادر بزرگ دستش رو روی شانه های او میگذارد. کمی فشار میدهد و بعد به سمت کاناپه هدایتش میکند. چی میخوری؟ همه چی اینجا هست. غریبی نکن. الان بقیه هم از راه میرسن. میتونم پیانو بزنم؟ چرا که نه؟ برای همین اینجایی. استاد میاد حتما دیگه. آره. بهش گفتم یه استعدادی پیدا کردم که لنگه نداره. چشمای متین برق میزند و روی صندلی پیانو مینشیند. برادر بزرگه با یک لبخند پهن کنار او مینشیند و دستش رو روی پای او میگذارد. طبقه 7 ساختمان لاله، ساعت 7 شب. مادر در حالی که اسفند دود کن را روی گاز میگذارد زیر لب استغفرالله میگوید. اسفند دود کن که قرمز میشود، یک مش اسفند توی آن میریزد و چند دقیقه دیگر آن را از روی گاز برمیدارد. صدای سوختن اسفند که بلند میشود گاز را خاموش میکند و شروع میکند به راه رفتن تو خانه. در حالی که زیر لب تمام ذکرهایی را که از حفظ بلد است میخواند. آیت الکرسی، 4 قول، سوره قدر، تا نوبت به اتاق متین میرسد. اول پنجره را باز میکند تا بوی اسفند توی اتاق نماند و متین را کفری کند و بعد مستعصل اسفند را میگرداند رو تخت، رو لباسها، تو کشوها. شنیده است اگر 40 روز بیوقفه این کار را تکرار کند شیطان خانه‌شان را ترک میکند. طبقه 8 ساختمان لاله، ساعت 10 شب. در سکوت بعد از موبان دوم برادر بزرگ گیلاس دیگری به متین میدهد. متین مردد گیلاس را در دستش میگیرد. زیاد نشد؟ استرستو کنترل میکنه. یه نگاه کن به جمع. ترکوندی جیگر. استاد همینجور هاج و واج داره نگات میکنه. این گلای ارکیده چه قشنگن. صداتو شنیدم از تو بالکن. میگفتی برای تولد ارکیده بگیرن. هدیه پیانو زدن امشبته. سرم داره گیج میره. متین که این جمله را میگوید برادر بزرگ بی‌معطلی برادر کوچیک را صدا میزند. یا آهنگ 6 و 8 بذار فضا عوض شه. بیارشون وسط تا این نابغمون یکم رو تخت استراحت کنه. بعد دست متین را میگیرد و به اتاق خواب میبرد. طبقه 8 ساختمان لاله، ساعت 11 شب. برادر بزرگ از اتاق خواب بیرون میرود و در را پشت سر خود میبندد. متین شلوار جینش را بالا میکشد. از آن به بعد انگار هر کاری انجام میدهد از روی ناخودآگاه است. مغزش قفل شده و درکی از اطرافش ندارد. از جا بلند میشود و به سمت در اتاق میرود. در اتاق را که باز میکند سیلی از صدا و نور به صورتش هجوم میآورد.
ناخودآگاه دستش را سپر صورتش می‌کند. برادر کوچیک با نگاهی نگران و یک لیوان آب به سمتش می‌آید. سعی کن کلی لیوانو بخوری. اینم آسپرینه، حالت بهتر میشه. اینطوری نباید بری خونه. متین لیوان آب را میگیرد و یک جا سر میکشد. بعد آسپرین را قورت میدهد. یه لیوان دیگه هم بهم بده. تشنمه. باشه عزیزم، برو یه جا بشین، برات غذا هم میارم. متین مثل بچه حرف گوش کن روی اولین صندلی خالی مینشیند و بعد صدای برادر بزرگی را از بالکن میشنود که با دختری حرف میزند. از جایش بلند میشود و به سمت بالکن میرود. برادر بزرگ با دیدن او لبخند میزند. سیگار؟ نه. آب زیاد بخور، یکم هم غذا بخور. بعد برو، میترسم دیرت بشه داستان شه. مهم نیست. شاخ شدی بچه؟ متین واکنشی نشان نمیدهد و از بالکن به حیاط نگاه میکند. برادر کوچیک با یک بشقاب پر از فیل سوخاری و یک لیوان آب وارد بالکن میشود. متین بشقاب را از دستش میگیرد، به دیوار تکیه میدهد، فیله ای را بر میدارد و با اشتها گاز میزند. کمی آب می نوشد و می رود سراغ فیله بعدی. برادر بزرگ در حالی که دستش را دور کمر دختر حلقه کرده و از بالکن خارج می شود چشمکی به او می زند و آرام می گوید اشتهات باز شده ها. متین واکنشی نشان نمی دهد. فقط می پرسد نوشابه نمونده؟ چرا، چه رنگی می خوای؟ مشکی. متین در حالی که فیله چهارم را گاز می زند احساس می کند که صدای آشنایی به گوشش می خورد. صدا از بالکن طبقه پایین است. معلوم نیست کدوم قبرستونیه. زنگ زدم مدیر کانون گفت امروز نیومده. من خودم براش اسنپ گرفتم فرستادمش. یه کارو بهت سپردم، اونم این که مواظب این پسر باشی. من تنهایی از پسش بر نمیام. تو چه فرقی با بقیه زنا داری که نمیتونی؟ تو به اون را نزن. متین فرق داره. این بچه تو نمیخوای باور کنی. این بچه هیچ چیش نیست. مشکل اینجاست که تو لیلی به لالاش گذاشتی. امشب که اومد خونه تربیت کردن یادت میدم. فیله ها تمام شده. متین از پنجره نگاهی به داخل میاندازد. برادر بزرگ حالا حسابی نزدیک دختر شده. انگار دارد توی گوشش چیزی میگوید و دوتایی میخندند. نوشابه را پاک فراموش کرده. مهم نیست. هنوز کمی آب توی لیوان مانده. متین لیوان آب را سر میکشد و نگاهی به پایین میاندازد. جایی بین طبقه سوم و چهارم متین سایوز را پیدا می کند. همه چیز در یک چشم به هم زدن اتفاق می افتد. آدم های توی سالن با صدای عجیب سرشان را به سمت بالکن برمیگردانند. در طبقه هفتم پدر و مادر متین سرشان را به پایین خم کردند. نمیخواهند چیزی را که چشمهایشان میبیند باور کنند. تن بیجان متین جوری با کفپوش حیاط یکی شده که انگار همیشه با آنجا تعلق داشته. چشمهایش انگار به چیزی در روبرو خیره شدند. اگر دقیق نگاه کنید به نظر می آید که لبخند می زند. پایان.